قپیده بینم که دیگه آوازشون برآمد بزنین میگه بزنین شیور داشتن نیست بودو کبیری نیست بودو خوینا نیست بودو تروریسم ما چی ترور کردیم شوی ما دمی 59 یک سال کم 60 ساله او کجا یک رقم برداشته نمیتونه چه خیلی این در کجا آمدگی ای خیلی در کجا آمدگی ای همسایه بیچاره ما کارشو ندارم همسایه ما بهترین انسانن با بیچاره برآمدن اینا شرم کردن میگن که در محکم کنین همرا کی هیچ کنه بینه اینا نبنم ازدواج سم کنن کشنم هیچ کنه برای باید این خیلی بی‌عدالتیه وقتی که برآمد دخترم سیومکا کردن گریختن رفتم خیلی باید تا کدام درجه را این خیلی میشه با ترس خو میرم با ترس میخیزم دچکا من نمیدونم چی کنم ای تنه میزنم اشکم میزنم اشکم میگودکو میبرم چی بگم نمیدونم بگم که تهدیدهای زیاد که هم با مادر من و هم با اوله اکای عبدالرزاق وقتی که مادرم گفت چرا کار سر کردین شما شرایطش به نهایت وزنین است گفت که تو خود در همونجا بدی گفت نبودم اما خبر دارم که در چه حالت است گفت بعد گفت که آخه اونا چون سلامتیش خوب نیست مردنشون ممکنه گفت که مردن گیرانم که جواب دادم دو زندانی سیاسی، دو قهرمان، دو روزنامه‌نگاری که در زندان حکم‌های طولانی گرفتند. یکی روزنامه‌نگار دامالله زویدالله رازق و رحمت الله رجب که چند قبل آنها با عنوان رئیس جمهور یک نامه نوشتند و از رئیس جمهور درخواست کردند که پرونده آنها از نو دیده شود بررسی شود چون که آنها بیگناه هستند ولی بعد از آنکه که این نامه نوشته شد حتما فوری این دو زندانی را در خود داخل زندان به اتاق جریمه‌ای که شیزا میگویند در آنجا بردن انتقال دادن حکم دادن چند روز که به همگان معلوم است که اون اتاق جریمه‌ای یعنی آن که شیزا میگویند خیلی هم جای سنگین است برای انسان حتی اجازه نشستن خواب کردن نمیدهند اذیت میکنند خب یک نمود قواهای برقی که برای انسان زلالناک است اون استفاده میکنند خلاصه این دو نفر که دامالله زویدالله هم سینش از 80 سال بالا هست رحمت الله رجب هم سینش از 60 بالا هست امروز در این زندان اذیت میشوند به خاطر که آنها همچون یک انسان همچون یک شهروندی که در زندان هستند از حقوق خود دفاع کردند و به نام رئیس جمهور نامه نوشتند که خواهش میشد که پرونده آنها بازرسی شود و آنها گناهی ندارند. ببینید وقتی که همین مکتوب رو هم اهمیت بدید در ده ها مکتوب‌های دیگر در ده ها مراجعات‌های دیگر وقتی که روبرو میشن با یک کارمند پلیس پروکورور با یک امنیت با هر کسی باشد حتی با سودیه در همین مکتوب هم آمده سودیه ها میگن که ما میدونیم که شما بیگناهید حرف شما قبول اما فرمان از بالا هست پروکورور میگه فرمان از بالا هست امنیت میگه فرمان از بالا هست سودیه میگه فرمان از بالا هست پلیس همین خیل هر کسی که در تاجیکستان جنایت میکنه ضد شهروند ضد ملت میگه فرمان از بالا است بالای پروکورور گنرالی کی هست بالاتر از پروکورور گنرالی بالاتر از یتیموف کی است بالاتر از رمضان رحیمزاده و از رئیس سود عالی کی است پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمانی به همین خاطر مردم عزیز و بخصوص مهاجرانی که شما در کشور روسیه قرار دارید من از همه شما خواهش میکنم که در این قضیه ها بی‌طرف نیستید حق خود را حقوق خود را از این نتیجه رسیدم که دیگر تکیه زیاد به این قشر بلان روشنفکر ملت باید نکند بلکه خب ملت ما همون ملت دیگر هر چی هستیم همون هستیم مبارزه را باید مهاجر برد مبارزه را باید همین مخالفین برند مبارزه را باید همون روشنفکران واقعی روزنامه‌نگاران واقعی که چه در داخل چه در خارج ایستادن در شبکه‌ها می‌بینیم چقدر فعالیت جانانه میکنند اینها کنند اینا هیچ وقت دعوای پیشوا و روشنفکر و ضیایی بودن و مثلا صاحب رسانه و صاحب قلم بودن رو نکردن و نخواهند داشت پس این مسئولیت گر بر دوش ما میافتد و از آن جمله مسئولیت زندانی‌های سیاسی است بستن حزب نهضت بستن مساجد است اینا انتظار باشم وقتی حزب نهضت بسته میشه انتظار باشم که مساجد یک تا آهسته آهسته پای هم بسته میشن و اون نقشه که در مثلا جمهوری ما رفته استفاده است برای از حیات
جامعیت دور کردن اسلام این چیز با مثلا تدریج رفته استاد است این کار با سری مساجد هم میاد این روز و هر قدری که بالای ما و شما فشار و تعقیب و تحقیر و توهین و تهمت هایی نزدند باز ما همان قدر استوارتر قویتر و در عزم راسختر باقی مانده ایم. ما طی این سالهای اخیر که اینقدر فشار بالای ما آمد ما پرخاشگری نکردیم، ستیزجویی نکردیم و تنها در چهارچوب قانونهای موجوده و سرقانون کشور با آداب و اخلاص اسلامی فعالیت داشتیم و انشاءالله در آینده خواهیم داشت. ما اینجا نشستگان فرزند یوگه این سرزمین نیستیم. صلح و ثبات مال ما هم هست. دل ما هم برای این وطن می سوزد، می تپد. ما آبادی و آرامی این کشور را خواهان بودیم و خواهیم بود.